وابسته به بحثی که موجود است بین برادران محیدینوف سمندر، محیدینوف امردین، محیدینوف رستم و محیدینوف قمری همون رو ما گفتنیم که من نماینده وکالتداری محیدینوف امردین می باشم. ما هنوز ماه اکتبر در خصوص شناس شدن با موادهای پرونده‌ای که پیشتر سند سودی قبول کردگیان درخواست به سودی شهر وحدت پیشنهاد کردن و یا وعده کردن که از ارخیو بایگانی هم پرونده رو پیدا کردیم ما شما رو خبر میکنیم. دو سه بار دیگر که رفتم حالیم هیچ کس هیچی گفته نتونست، یعنی که تا امروز من با پرونده شناس نشدم، شناس نکردم. اگه قصدانه است یا که نمیدونم برای چی باشد اینش گفته نمیتونم. یکم بحثی بین این برادرها پیدا شده است، به سود عریضه پیشنهاد کردن حلنامه سودی شهر وحدت رحمانوف برآوردگی 1 اکتبر 2010 این با دعوای محیدینوف سمندر اینجا هست درباره بی‌اعتباری اعتراف کردن سرتیفیکات و درباره قراری حکومتی شهر وحدت بیکار کردن و دیگر و بعدا با قرار کلیگه سودی عالی جمهوری تاجیکستان 22 دکبر سال 2010 با شکایت کاساتسیونی محیدینوف رستم تاج‌الدینویچ همین حلنامه بیکار می شود. برای از سر نو بررسی کردن باز به همون سود می رود. سود این دفعه سودیا قربانوف 3 مارت سال 2011 قرار قبول میکند، باز هم همون دعوای اونو را خونی میکنند. گذشته از این سال 2019 همین نفرها به سود درباره اوید برطرف کردن مانعگی اوید به کشودن راه برای وارد شدن به منزل عریضه پیشنهاد میکنم. این عریضه ش به طرفا و میسپرن. من همین عریضه را دوره چند مدت این عریضه موردی بررسی قرار داده می شود و بعدا این عریضه از پرونده نیست می شود و به جای پیدا می شود عریضه دعواگی درباره اعتراف دلیل حقوقی صاحب ملکی به منزل اقامتی خسران ساخته و تقسیم میراث بین میراثخواران با طریق سودی. خانه در این خصوص حلنامه رئیس کننده پرونده رئیس سودی خود شهر وحدت حلنامه را میبرد کمال زاده. این حلنامه از 18 مارت سال 2021. من این سندهای سودی را همش آموختم. بعدی که این حلنامه قبول میشد اینجا شکایت هم آوردگی مرحله نظارتی هم آوردن. از ما میخوایم که با پلنم سودی عالی اویدی این سند سودی مراجعت کنیم. این چونین با پروکراتوره گنرالی در خصوصی ساخته‌کاری شدن سندهای سودی ما عریضه تیار کردیم. خدا خواهد امروز یا فردا این عریضه را پیشنهاد میکنیم. با کدام سبب؟ ببینید که من این حلنامه سودی که آمادگی است، در همین حلنامه سودی آمادگی که پدر مرحوم محیدینوف تاج‌الدین هنوز سال 1987 منزل استقامتی را به 3 نفر تقسیم کرده است. در اینجا عریضه شون به جای وکالت دهنده من محیدینوف امردین محیدینوف قمری نوشتگیان، ولی که بعد ساخته‌کاریش معلوم است. من همین 3 شناسنامه تکنیکی شناسنامه که به نام محیدینوف سمندر اویدی داشتن 8 ساتیق زمین که با قرارم دارد و قرارشون و قرارشون سال 2006 سال 20 نوامبر تحت رقم 558 به قید گرفته شد. یعنی به نام محیدینوف سمندر قرار هست. همون زمینی که تحت استفاده بریش بود همین زمین قرار قطعی باید کردن. محیدینوف رستم هم قرار دارد و با وکالت دهنده من طبق 22 ساتیق زمین وابسته کرده شده است و هم خانه دارد. این چخیلی که خواهرش اینجا نوشته است، که من انا نگاه کنین سال 2011 یکم بار دعواشون 2010 به سود مراجعت کردن سر کردن در خصوص ملکیت میراثی سخن نمی رود، حالان که پدرشون ماه فوریه 2009 وفات کرده است. برای چی در خصوص میراث شما سال 2010 گپ نمیزنین، سال 2011 سخن نمیکنین، عریضه پیشنهاد نمیکنین، بعد سال 2021 بعد عریضه 2019
اول یک عریضه می نویسم برای برطرف کردن مونیاگی، برای که علاقه این عریضه موردی بررسی قرار دادگی بودن. دوم بار این عریضه را سود حقوق قبول کردن نداشت، برای که باید دو بار مراجعت کردن نمیشه. پیشتر هم همین عریضه بود، از طرف کدامشون پیشنهاد کردگی بودن، برطرف از طرفی به فکرم وکالت زیاندای من پیشنهاد کردگی بودن. در همه جو آمادگی که همین سال 1987 مرحوم محیدین تاج‌الدین با همین سه پسرش همین منزل استقامتی را با یکی من چقدر 1000 و چند با من که محیدین سمندر 800 تیغ زمین که سند و بایگانی در این موجود است. بعد همین ساختکاری میکنن و وکالت دهنده من کتاب خواجگی. شما همتون نقض میدونید که تا سال 2007 در خصوص زمین تقسیم کردن این وکالتی جماعت ها در جماعت های دهات بود، کشلچین سوید میگفتن، وظیفه همونا بود. همین چیزا تقسیم کردن و یگانه حقوق معین کننده اون دفتر خواجگی که در همون جماعت ها بود، همون اساسی حقوق معین کنی. بعد گفتن که اینا با همون وقتم وای کردگی، در همه جا گفتن که این در اونجا رو قید کردگی که این منزل شخصیه. یعنی از سال 87 میدونستن که پدرش تقسیم کرده است، میدونستن که شناسنامه تکنیکی من ای بایگانی گرفته، یعنی اینا ای بایگانی هست. یعنی که ما 26 سال 1987 همه این چیزا خوب هستن. با اونجا ساختکاری هم کردن. اکو نگاه کنید، از نام پدرشون سال 2008 من یه زبان خط ساختکاری کردن. من متخصصی خطشناس نیستم، ولی من اینجا در محیدینوف امضا کردگی است. در همون وقت من محیدینوف، من امضاش اینجا آمدگی، من امضای محیدینوف ببینین اینجا چخیلانه، اینجا در امضاش چخیلیه. همین کودک اگر که وایکنی من امضای محیدینوف اصلش، من اینجا امضایی که ساختکاری کردم. خوب بگذار که من اکسپرتیز داده است که قریب مانند است و یعنی که قاطعانه نگفته است که امضای محیدینوف. اینا با ما تحلیل علایده میگذرونیم. در صورتی که همین زبان خط وجود داشته باشد، شما که سال 2010 به سود مراجعت کردین، برای چه زبان خط پیشنهاد نکرد؟ اگر زبان خط ساختکاری کرده نشده باشه، برای چه زبان خط سال 2021 پیدا میشد؟ برای که حلنامه اخیران قضیه این چیزایی هستن که من همه اینا رو نوشتم. بعد ببینید دو تا معلومات نامه است. نمیدونم معلومات نامه جماعت دهات اسماعیل بامانی شما میرسن که در کتاب خواجگی جماعت زمین نظرگی برادر محیدینوف با صورت حساب علوده در کتاب خواجگی 3611 نامچه با محیدین حبیب الله 3611 با محیدین حبیب الله تعلق ندارد. این جیانی وکالت دهنده من میشد. این انا بعد در دیگر معلومات نامه همون 22 گاهی که نوشته این وقتی که این زمین و این خانه را مسافتی پدرشون با وکالت دهنده من دادگی بودن سال 1987، این محیدین حبیب الله حالی تولد شدگی نبود. من بینید یگان نفرشون ای سال خودی پدرشون زنده بودن تا سال 2009. اگر که ناراضی بودید برای چی پدرتون نبردین و نگفتین که بیا پدر ای سود وای کنو؟ حالا که ای سال 87 سر کرده در نام محیدین تاج‌الدین نه زمین است، نه خانه خودسرانه ساخته شده، نه همین موسفید خودش خانه میسازه که اینا خانه را گرفته ایسر ساختگن، همه تغییرات در آوردگن. من اگه بینید با وکالت دهنده من دادگن با دیرکتری پیشنهاد کردم برای همچون صاحب خانه بخه گرفته شده است. جماعت دهات ری اسماعیل برای ترتیب دادن شناسنامه تکنیکی با منزل استقامتی محیدین امرالدین سراخ زرنیسار که در سال کتاب خواجه 36 ورقه شخصی 1194. این چخیل رئیس جماعت است که اوید یک زمین دو تا معلومات نامه مقابل یادگار میتید. اینا بینید این قید شده است، مهر دارد، تاریخ روز دارد، تاریخ صادراتی دارد، همش نویسگی ادا اینجا باشد یک مهر. این اسودی به نظر گرفتگی نه، ایره به نظر نگرفتن. دیگر اینکه محیدین قمری در همون حلنامه سال 2011 میگه که پدرم سال 1987 منزل استقامتی را به 3 نفر محیدین سمندر، محیدین رستم، محیدین قمری تقسیم کرده گیه. محیدین قمری زبان خط میتید که
من محیدین آقا قمری تاجریان ماه 1 سپتامبر سال 60 در ده زرنیسا خط تولد شدم. در آن خصوص زبانخواه را میگه که در حقیقت برادرم محیدین امردین استقامت کننده خانه ما بود و از سال تخمینا 2000 سبب بیام که به مهاجرت مهنتی بروسی رفت و از پیش خودمون ما را برآوردیم، از حوالی خودم برآورده پرتم، لیکن اما در شناسنامه استقامتیش شناسنامه حوالی در نام برادرم محیدین میباشد. زبانخواه اینا برای که به سود مراجعت کنن، اینا 23 سال 2019 همین زبان خطا همش در پرونده هست. اکو نگاه کنید، سود دعوای وکالت دهنده من در نمایندگی نماینده هاشون اویدی تطبیق مهلت دعوا رد میکنن. تطبیق مهلت دعوا من کودکس گراجدانی جمهوری تاجیکستان اومدگی، جمهوری تاجیکستان اومدگی که من مهلت عمومی دعوا 3 سال مقرر کرده میشد از روزی که شخص میفهمد که حقوقش ویران شده است. طبق طلبات ماده 221 ماده 223 مهلت دعوا را سلطان و طبق عریضه طرف اشتراکچی بست که تا قبول گردن قرار سود عرض شده است تطبیق مینماید. وکالت دهنده نماینده وکالت دهنده من چنین عریضه پیشنهاد کردند. این چنین اویدی تطبیق مهلت دعوا قرار سودی کانستیتوشنی است که از 3 سال هیچ ممکن است. در صورتی که من این نفرو سال 2010 به سود مراجعت کردن، حال مهلت 3 سالگی وفات پدرشون نگذشتگی بود، برای چی در موضوع مسئله میراث نماندن سال 2021 موندن؟ سود نادرست مهلت دعوا را تطبیق نکرده، غیر قانونی همین سند سودی را قبول کرده است. دیده و دانسته. ببینید اینا تماما در باره چیزی دیگر نوشتگیان، در باره برطرف کردن مانیگی. میبخشید اویلا یا چیکی یکمی جمعیت است. سودیو بجای که اویله ها را متحد کنند باید که وای سودیو اویله ها را برادران را باید دیگر دشمن کرده ایستادند. این وظیفه سود مگر از همین عبارت است. دوم طبق کودکس مرافعه گراجدانی، من کودکس مرافعه گراجدانی ماده 38 ده حقوق و عهدهداری طرف‌ها است. من 3 بار من اینو شکایت کردم. حتی باور میکنه که شکایتشون به اشتراک نامرحله کاساتسیونی بررسی کرده است. این سندای سودی مونوپول شدگی دعوا کردنی باشی، دعوا وای کردن نمیتونه. من سیوم عریضه دعواگی که به سود وارد می شود 1/11 سال 2021 ما نظر داده، ما رفتیم همین سود از سود عریضه دعواگی را گرفتیم. به خبر از ما به اشتراک ما آماده سازی نمیکند این سود که وظیفش است که آماده سازی کند، طرف را فهماند، فکر ملاحظه‌اش هم آماده سازی نمیکند، در میگیره خودش ای پیش خودش اکسپرتیز برای ترتیبی برطرف کردن نمیدونم تقسیم وای میکند. من زبان خطی من اکسپرتیز خلاصه اکسپرتیز دادگیان من سنه 13 دکبر فرستونده است، ما درک نداریم. کدام روزی که تعیین میکند کاتبی روز شنبه بود، کاتبی همین محمد زاده تعیین میکنه، من نمیدونم روز چهارشنبه بود کدام روز بود که ما گفتم خوب شده است حتما میبینم، ما گفتم عریضه متقابل دعوا ما پیشنهاد میکنم، عریضه پیشنهاد میکنم. همون روزی که وای سحرش کتی ما همین لیسنسه پوچم تو میخورد ورم میکند، یگان پاپوشی در پوچم نمیدارم. من شخصا زنگ میزنم و کاتبش آگاه میکنم، ولی من چیزی وایم هسته که ما تلفن کردگیم آگاه میکنم که میگم برادر رئیس کننده را گپ زنین که من فلانی ما روزی و من نماینده محیدین امردین ما با سود حاضر شدم هم خیلی اگر برای شما سند طبی دکتر در کار ما از دکتر فیرود میکنم، ما در حجت میتیادن که مالش دیگر روز ده. بعدا از طرف دیگر نماینده محیدین رستم من وای میگیرم که از سود ما دیگه خبردار نمیکنم. من یک وای میگیرم پیامک میگیرم که روزی جمعه پرونده بررسی میشه، روز پنجشنبه الکی مرا تلفن میکنن که روز حلنامه را قبول کردن. میبخشید در صورتی که ما هیچی حقوق نداشته باشیم، در صورتی که خیلی رنگی وای کنین سودیا بودن که ترویکا میکردن آدم را به یگان دلیل وای میکردن، خیلی در کم نیست عریضه دعواگیر ما را دادن که شما که هم باوری داشته باشید که سندهای غیر قانونی تون بکار نمیشد. حلنامه سودی که قوای قانونی در اومده قرار پلن سودی عالی است که همون اساس میشد. برای چی سودی در وقتی که قرار قبول میکنه، در وقتی دعوای وکالت دهنده من رد میکنه درباره تطبیق مهلت دعوا، این سند سودی قوای قانونی داشته را برای چی به نظر نمیگیرد؟ برای چی را به نظر نمیگیره که سال 2010 هم اینا علاقه به سود مراجعت کردن؟ برای چی اگر که درباره گپ درباره بحث درباره میراث میرفت
чуба ино агар ки чунин мактуб соли 2008 тайёр кардагӣ бошад, агар маҳрум падарашон мондагӣ бошад, агар ин сохтакорӣ набошад, барои чӣ ин санади суди қатъи вай намекунанд? дар ин ҷо ягон ҷо омадагие ки падаршон забонхат додааст, падаршон хонара ба ино мерос гузоштааст. Пас Муҳиддинов Самандар ҳама пули пайсаи падарша ҳамаша ҳамон гирифт. чуба дар бораи дар аризашон наменависа ки ин қадар молу чиз ай падару мондагӣ буд, ҳамаи пули чиза ман гирифтам, ман истифода бурдум. барои чӣ барои тақсим кардани ин молу чиз набошад наменависад? суд дар кадом асос ки 3 сол гузашт, 3 сол нагузаштааст, соли 2009 падаршон гузаштааст. ҳатто аз баъди вафоти падаршон агар ки нигоҳ кунем, соли 87 сол хонара тақсим кардааст, ягон кас шикоят накардааст. соли 2021 судяи суди, раиси суди ваҳдат куҷо далил ёфтанд? шумо агар ҳамон ҳалномаро бихонед, фақат тақсими литр омадагӣ, ягон далели тасдиқкунанда ки ҳамин ҳолата вай мекунад, ҳатто оиди рад кардани даъвои ҳаминора татбиқи муҳлати даъво ҳичи овардагӣ нестанд. мебахшед то ки қонуншиканӣ. боз гуфтаистам, агар назорати прокурория мо барқарор накунем, ана хел мардуми тоҷикистон сарсону саргардон ва шуда мегарданд. бовар кунед, мо фақат дар болои судиё мо чӣ хеле парванда оғоз мекунем, фақат додани пора. инам ки ман намедонам кадом воситаи оқати одамо сабт карда метавонанд, ё ки дар вақти вай огоҳ мекунанд, вай мекунанд. аз судиё мебахшед, сохтакория ин ғайриқонунӣ дида ва дониста қабули вай. мебахшед, медонед ки дар ҳалномаи суди раиси суд мана 21 март омадагие ки мана чуба иша пешниҳод намекунем. барои хотири ҳамин ки ино дар марҳилаи кассатсионӣ иштирок карда натонанд, инора огоҳ накарданд, хабарномаро дер оварданд, ино дар марҳилаи кассатсионӣ иштирок накарданд. ман ҳамчун ҳуқуқшунос қайд мекунам ки санадои судие ки ман ҳалномаи судӣ аз соли 2011 ва 2010 бекор шуд, 2011 мана 2021 мана ин фосилаш қатӣ ғайриқонунӣ бароварда шуданд, барое ки бо далелҳои сохтакорӣ карда шуда манфиати фақат як тараф. суд ҳуқуқ надорад ки як тарафа афзалият бития, имконияти бисёртар бития, агар ки манфиатдор набошад. инҷа фақат ман ҳамчун фикри шахсӣ май, агар инҷа ягон кас манфиатдор намебуд ку ин хели санадои судӣ ҳеҷ вақт қабул намекардам.